برادران و عزیزان گرامی، امروز در خدمت شما چند مطالب درباره افطاری و ثواب افطاری در ماه مبارک رمضان میخواهیم عرض کنم. البته قبل از اینکه مطالبی مهم درباره افطاری روزداران که اهل بیت علیهم السلام و روایات در این سلسله وارد شده، قبل از این چند مطالب را میخواهیم بیان کنم. البته مطالبی از ما همیشه مطالب که میخواهیم بیان کنم در مرحله وار و در استیپ وایس کسته پیش منم. مرحله اول ایه که خداوند متعال از بسته که بندگان خو خوش داره و از بسته که محبت پروردگار عالم نسبت به بندگان زیاد است، در مختلف بهانه ها میتونیم بگی که مختلف بهانه ها، مختلف پروگرامز، مختلف کارها را خداوند متعال برای انسان ها درست کرده و از طریق معصومین علیهم السلام، از طریق پیامبر خو وحی کرده و برای اسمو رسنده. و ما باید اگر این پروگرام پروردگار عالم را در مختلف زندگی اگر ما دقت کنی برشی، او فلسفه حیات را برای اسمو شما نشان میده که ما چی مقصد داره که در دنیا هم ده. واقعا بسیار مهمه که ما متوجه شونیم که مقصد حیات ازمو، فلسفه حیات ازمو یعنی چی. یکی از مهمترین فلسفه حیات که علما مونگه و بزرگان مونگه و از طریق اهل بیت علیهم السلام که اینا اخذ کردن، استنباط کردن، واقعا همیه که مو د کمال برسی، مو تقرب پروردگار عالم را حاصل کنی. لذا مرحله اول سخنرانی از مطالب از عزیزان من محترم ایه که مو شما باید پروگرام پروردگار عالم را دقت کنی. وقتی که مو پروگرام های پروردگار عالم را و تعلیمات اسلامی را و اهل بیت علیهم السلام که دزمو رسنده، مو توقمونی خداوند متعال در مختلف طریقه ها میخواه بنده که چی یک آشنایی پیدا کنه، یک رابطه پیدا کنه و نزدیک شونه کدی پروردگار عالم. و مو میگنی که خداوند متعال در سال برنامه برای انسان ها درست کرده. مو میگنی که پروردگار عالم در ماها برای انسان ها پروگرام درست کرده. مو میگنی که در منی روزانه حتی بینگنی یک شنبه، شنبه مثلا دو شنبه، چهار شنبه تمام همی روزا پورا هفت روز مو میگنی مخصوص تایم ها، مخصوص روزه ها برنامه داره. لذا در منی به طور کلی که اگر توخ کنی پوره سال مو میگنی خداوند متعال نسبت از اینکه بندگان چی که خدا یک رابطه پیدا کنه، که خود یک رابطه پیدا کنه که اثرات بسیار مهم داره و اثرات بسیار مثبت داره برای زندگی انسان، هم از لحاظ معنویت و هم از لحاظ اثرات وضعیشی که دمزی دنیا مو میتونی اونها را لمس کنی، مشاهده کنی و واقعا میتره. اگر در زندگی از شما امروز عزیزان من، برادران من، پروردگار عالم باید، خدا باید بسیاری از مشکلات از ما، هم از لحاظ فردی بگر، از لحاظ اجتماعی بگر، حتی از لحاظ خانوادگی بگر، از لحاظ فیملی مسائل بگر، مشکلات مو حل میشه. لذا مو میگنی که در خداوند متعال در سال ماه شعبان را بریز مو، ماه رجب را میره و از بعد ماه مبارک رمضان را میره. در به طور کلی خودی از این ماه هم یک معنویت داره. باز در برای هر کدام از این ماه داخلش که انسان وارد میشه، یعنی داخل میشه در این ماه، میگنی که دوباره بعضی از دعاها را و مناجات را برای انسان ها پیش کرده از طریق اهل بیت علیهم السلام. در منی ماه شعبان میخوانی در مناجات شعبانیه که بسیار واقعا مهمه. در خصوصا ما همزینج میخوایم بگم منی بریکیج که در آخرین روز حتما یادم زی روزه ها مناجات شعبانیه را بخوانین با ترجمه شی. در سلسله ماه مبارک رمضان هم بسیار خوب مطالب منی از دعا موجود است. همینطور میگری در ماه رجب هم مخصوص دعاها هست و بعض ماه در خود ماه مبارک رمضان، در منی خود ماه مبارک رمضان، هر چندی که ماه مبارک رمضان به طور خود ماه رمضان یک ماه معنویت داره. هر چیزی معنویته، هر چیزی نزدیک شده به پروردگار عالم است و یک نعمت بزرگ و ما باید شکر ادا کنیم که در زی ما داخل میشیم در و خدا توفیق داده که ما یک ما را که شبهای قدر شی ما انشالله درک کنیم. لذا در منی از این ماه هم میگنی خداوند متعال پروگرام ها برای انسان ها درست کرده. زیارت دعای ابو حمزه سمالی، دعاهای سحر هست و دعاهای روزانه ماه مبارک رمضان. اینا تمام عزیزان من، برادران من، اینا نعمته. ما باید توجه کنیم و کوشش کنیم که اینها را با دقت و با معنویت بخوانیم تا رابطه از شما که خداوند متعال زیاد شونه، رابطه مستحکم شونه
و ما او هدفی که خدا خود چی میخواه و او نزدیک شونیم که از او هدف ما نزدیک شونیم. ما اینجا یک نکته میخواهیم بگم، معاشره از ما زنی من امروز نیاز به معنویت داره، نیاز به نزدیکی به خدا داره. خدا را ما باید باید منی کارهای شخصی خو، کارهای فرهنگی خو، کارهای اجتماعی خو، کارهای سیاسی خو. امینج ما میخوایم این نکته را بگم. شما توقین وقتی که حادثه عاشورا را علما بررسی مونه و دمنه عبرتهای عاشورا که واقعا ما باید عبرت بگیری که چرا حادثه عاشورا رونما شد. یکی از علتها و یکی از اسبابی که حادثه عاشورا رونما شد امی بود دو زمان ضعف معنویت بود. معنویت موجود نبود من از افرادها. اگر معنویت موجود بود دو زمان اونها نواسه رسول خدا را، اونها فرزند رسول خدا را، دو تنهایی و دو مظلومیت اونها تنها نمیشتن. لذا یکی از اسباب حادثه عاشورا ضعف معنویت بود و ما کوشش کنیم از من که از این ماه استفاده کنیم، از برنامه‌هایش استفاده کنیم و از پروگرام‌هایش استفاده کنیم. خب این مرحله اول. مرحله دوم که موضوع از ممزینج شروع میشه و ما به طوری یک مقدمه گفتم ضروری باشه شاید و برای ازی که مطالب مهمی از خود خو و ما بتونم در شما برسندنم او همیه که افطار دادو. افطاری یکی از پروگرام های پروردگار عالم در ماه ماه مبارک رمضان است. هم افطاری به همسایه های خو افطاری انسان بیده، هم رشته دارهای خو باید بیده، هم دوستای خو باید بیده و هم در این ماه مخصوصا باید توجه داشته باشه به فقرا و به افرادهایی که نادار هسته و یا بگی که حتی طرف فیملی شهدا هم باید توجه داشته باشی. به هر حال خب اونها هم برای یک بلوکشی سفید پوش هستن، دستای خود دراز نمیتونن. وظیفه از شما است که طرف از نامو توجه کنی. چند روایت میخوایم در خدمت شما بیان کنم که اهمیت افطاری را و ثواب افطاری را اهل بیت علیهم السلام بسیار بریش تاکید کرده. البته روایات در این سلسله بسیار زیاده که ما چون وقت محدوده و وقت مختصره نمیتونم که اینها را ما بریش شما زیاد تمامی شیر بگم. لذا یکی چند روایت ما میخوایم در خدمت شما عرض کنیم. امام محمد باقر علیه السلام درباره ثواب افطاری میگه که کسی که مسلمان یک مسلمان دیگه برادر خور افطاری بیده مانند ازیه که یکی از فرزندان حضرت ابراهیم علیه السلام را آزاد کرده. یعنی مثلا در جیل بوده یا در زندان بوده، کسی که یک نفر را میخواه افطاری بیده او یکی از فرزندان حضرت ابراهیم علیه السلام را آزاد کرده. خب شما میگین واقعا این علما میگه که این روایت میتر نیه که شما میگین که یک بنده را آزاد کرد یا یکی از فرزندان حضرت ابراهیم را آزاد کرد. اثرات چیز انسان توخ کنه. واقعا یک غریب، یک نادار، یک مظلومی که در قید است، در زندان هست، اگر کسی بور امور در زندگیشی بور امور آزاد کنه شیره و اون نفر شما توقین مایه در خانه خو اولادهایش میگرنه، رشته دارهایش میگرنه، مادر پدرش میگرنه، زنش میگرنه شیره، چقدر خوشحال میشه، چقدر منیزو خانه خوشی پیدا میشه، یعنی د خوشی به وجود مایه. لذا میتر نگریم وی روایت را. وقتی اهل بیت علیهم السلام، وقتی امام پنجمی از ما میگه که شما یک از فرزندان حضرت ابراهیم آزاد کنین، که یک افطاری، که یک لقمه نان که اگر اون میخوای بیدی یا در دسترخوان خورب کوی کنی یا در خانه خو کوی کنی، شما یکی از فرزندان را آزاد کنین. این یک روایت. دویم روایتی که بسیار مهمه، امام موسی کاظم علیه السلام میگه که اگر یک فردی روزدار را افطار جلدی کنه، امی افطار ثواب شی از روزه شی کسا بیشتر است. یعنی ما اگر یگو افطار روزدار را افطاری میدم شیره خانه کوی منم یا یگو نم نکچی در سلسله افطاری ما اور غذا میدم شیره، حتی یک لقمه هم باشه، یک خرما هم باشه، از زنی من میگه اینجی امی افطاری ثواب شی از روزه که زیادتر است. ما خبر داریم که درباره هر روزی روزه کسی که روزه میگیره در ماه مبارک رمضان درباره هر روزی بسیار بسیار ثواب گفته شده که ما فعلا این موضوع اونیه که ما اور بیان میکردم، لیکن به هر حال به طور کلی میگه که در معنی هر کسی که روزه میگیره هر روز روزش، حتی روزه واجبیه، شما یک واجبی رو در اون میخوای انجام بدی، بعضا مگه برای هر روزی بسیار زیاد ثواب است. لیکن اون کسی که افطاری میده دیگه کسرا او ثوابش از روزه هم زیادتر است. البته اینجا یک غلط فهمی نشنه، کسی که روزه نمیگیره بعضی بعد بگه ما چی که ثوابش از روزه زیادتر است، ما بولم تمام نفرا را افطاری بدم. نه اینطور نیه. روز افطاری دو
خودی جای روزه را نمیگیره، یک واجبه، یک امر الهیه، نمیشه که جای زیر بگیره. لیکن در سلسله ثوابشی خودی امی افطاری ثوابشی بیشتر است روزه. خب این یک روایت، دو روایت در خدمت شما گفتم. یک روایت دیگه ای که در دعای شعبانیه که گفتم میتونین شما برادران ایرا بخوانید امزی دور امزی روزه های آخری ماه مبارک شعبان است، بسیار مهمه. اونجا یک شخصی مات رسول گرامی اسلام ببخشیم که گیری افرادها ششته بود و اونجا مات که اگر کسی یگو در ماه مبارک رمضان یگو کس را افطاری کنه، افطاری بیده، افطار جلدی کنه شیره، یعنی افطار بیده شیره، نان بیده، غذا بیده، او اینجا که است مطابق مو که امام باقر علیه السلام گفت یک بنده را یا یک زندانی را یا یک کسی که در زندان است ثواب شی که او را آزاد مونه، اینجا ثواب میلام شه. لیکن ساعت از یک چیزی دیگه هم گفته، لغزش های گذشته را خداوند متعال معاف مونه. ایشی بسیار مهمه. ما شما همیشه نگران هستیم اونهایی که ماضیش سیاه است، ماضیش تاریک است. اگر او درباره زی مطالب مهم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم توجه کنه و بورد از کار خیر شریک شونه، پیش قدم شونه، از زنی من او لغزش های گذشتهشی که حقوق خدا را انجام نداده پروردگار عالم اونها را به برکت افطار مبخشه شیره. اینجی یک نفر که افرادها ششته بود گفتم، یک نفر از رسول خدا سوال کرد، یا رسول الله خب ما طاقت چی ندارم، قدرت چی ندارم، توان چی ندارم، ما چی کار کنم؟ اینجی مهم است از من که از این نکته باز ما بعدا در مرحله دیگه استفاده کنم. رسول گرامی اسلام گفت فقط یک خرما تو میتونی که افطار کنی گو برادری مسلمان خود بازم تو را امی ثواب را که دو دنر گفتم میلاو میشه. روایتی بسیار مهمی دیگه ای که مورا تشویق مونه، مورا حوصله افزایی مونه، ما باید در این کار پیش باشیم. امام صادق علیه السلام یک داستان ریزه گیری از اصحاب خو مگه که ما یک زمان گیری پدر گرامی اسلام گیری پدر خو حضرت امام باقر علیه السلام ششته بودم که یکی از دوستای از پدر ما یکی از اصحاب شی سودیری سیرفی مات. سودیری سیرفی مات و او امام باقر علیه السلام گفت آیا تو قدرت و توان چی داره که فرزندان حضرت اسماعیل را تو آزاد کنی؟ یا همینطور روایت ما وقت دو مختلف روایت بود. بعضی حضرت فرزندان حضرت اسماعیل گفته بود، بعضی روایت گفته بود که دا آدم را تو میتونی از جیل و زندان تو آزاد کنی. سودیر گفت که نه ما نمیتونم، واقعا ما توانش ندارم، قدرت چی ندارم، چطور ما آزاد کنم؟ گفت 9 نفر را. گفت ما 9 نفرم نمیتونم. همینطور امام محمد باقر علیه السلام پیش رفت آخری ده یک نفر رسید. گفت یا ابن رسول الله حتی ما یک نفرم نمیتونم آزاد کنم. حضرت امام سجاد علیه السلام گفت که خب تو هر شب در ماه مبارک رمضان میتونی یک نفر بر دسترخوان خو بیری؟ گفت آن این توانش دارم. گفت ما میخوایم امیر میخواستم بگم که اگر تو هر شب یک نفر بر دسترخوان خو بیری، تو گویایی که هر شب 10 نفر تو در آزاد مونی. یعنی دا شخصی که در زندان هسته، در قید هسته، تو او را در او میخوای آزاد کنی. میگن زنی من چقدر امام های از مو در مختلف طریقه مو شمور در کارهای خیر در او تشویق مونه. امام محمد باقر علیه السلام این روایت را میگه. خب این مرحله دویم نبود. مرحله سوم که بسیار مرحله مهم است که ما البته یک کمی اشاره هم دادم. او یکی زنی من قطعا روایاتی که برای افطاری د دو روزدارا که تاکید مونه اونجا حتما این روایت ناظر هسته به افرادهای غریب، علاوه بر ازی که مو رشته دارای خود افطاری جلدی کنی و دوستای خود همسایه‌های خود خیال کنی، محله والا که است یک دیگه خود خیال کنه. لیکن در مرحله اول ترجیح امیه که د فقرا را باید دستچی بگیری، باید غریبا را باید دستچی بگیری. او فقیری که روزه هم گرفته، او خانواده‌ای که او فامیلی که روزه هم گرفته لیکن دسترخوانش یک قسم خوراک است. ما میگن در دسترخوان های از مو رنگارنگ غذاها هست وقتی افطار. زوریامات در نظر از مدامی زمان کسم گفته نمیتونه که مو توانی یک غریب را که افطاری بدی مو نداره. ما امیر کم سے کم قبول ندارم و هیچ نمیتونه انسان قبول کنه. الحمدلله من معاشی از مو تقریبا بسیار زیادی از خانواده ها فامیلیار مو میگن یک وقتی افطاری چند قسم غذاها هست. اگر مو امز یک غذای خو امیر
کم کنی و بری در یگو درگاه یگو فقیر یگو نادار که اونا روزه داره و یک قسم خوراک دارن، شاید بعضیاشی اما یک قسم خوراک هم ندارن و د یگو کد آو یا کد یگو چای نان کسی در افطار مونه. شما تو که نزانی من نسبت به غربا، نسبت به فقرا، نسبت به از اونا چقدر دمنی سیره معصومین از ما تاکید شده. وقتی که امام سجاد علیه السلام به شهادت میرسه و تیمی غسل شده دومشه میگن که بری پوشی زخمه ها هسته. امام محمد باقر علیه السلام گریه مونه و ناراحت است. بعضی از اصحاب پرسان مونه که این زخمه ها یا زخمه های کربلا هسته یا زخمه های در بین رای شام و کوفه هسته که تعزیه زده شده. گفت نه والله اینا او زخمه ها نیه. زخمه های است که پدر گرامی از ما در شبهای تاریکی گونی گندم و دیگه جو از خرما را پشت کم کده در خانه غربا میرسندن. ای او زخمه ها هست از زنی من. شما تو که این سیره اهل بیت علیهم السلام و او داستان معروف و داستان بسیار مشهوری که شاید تمام شما شنیده باشین. او داستانی که حضرت امام حسن علیه السلام و حضرت امام حسین علیه السلام ناجور میشه و رسول گرامی اسلام وقتی که ما میگه که اینا میگن که ناجور است و باز نصیحت مونه که اگر میخوای اینا شفایاب شونه برین 3 روز روزه بگیرین. اینا نیت مونن حضرت زهرا سلام الله علیها، حضرت امام علی علیه السلام و جناب فیضه هم نیت مونه و این دو شهزاده وقتی که شفایاب میشه تمامی ازی 5 تن پاک کدی جناب فیضه ببخشی امام علی علیه السلام و جناب زهرا سلام الله علیها و جناب فیضه و 2 امام ازمو اینها روزه میگیرن برای که نظر کرده بودن. امی که تیم افطاری و افطاریش هم بسیار ساده بوده. تیم افطاری که میخوای افطار کنه دروازه دستک میشه، دروازه ټخ میشه که میگن گو غریب است. امام علی علیه السلام میگه حصے از مرا حصے افطاری از مرا برو غریب بیدی. حضرت زهرا سلام الله علیها میگه حصے از مرا بیدی. حضرت 2 امام از مو کتاب نه ریزه اینا میگه حصے از مورم بیدی. جناب فیضه حصے خور میده. 1 شو 2 شو 3 شو از زنی من برادرانی من ارسه شو اینها افطاری خور او فقیر میده او غریب را میده و خود اون شکت آو افطار مونه. این چیز را میرسندن. ایمو اقدار انسانی را که دمنی معاشره باید اپلای شونه. افسوس این سیره ها همیتر به طور بسیار سطحی برایش تیر میشه، ظاهری طور پر تیر میشه، در حالی که این 14 سال پیش بزرگای ازمو، اولیای ازمو، مقتداهای ازمو اینها این سیره را برای ازمو شما پیش کده. لذا ما امیدوارم که دمنی افطاری خو مو فقرا را و غربا را و نادار افراد را باید مو مد نظر داشته باشی. این 4 مرحله بود. 3 مرحله بود ببخشید. 4 مرحله ای که ممکنه بعضیا سوال کنه که قبلا هم گفتم که ما استطاعت نداریم، واقعا قدرت نداریم. خب ما همیشه میخوایم در خدمت از بگم که دمنی مناجات شعبانی هم گفتم رسول گرامی اسلام خودی گفت که تا یک خرما هم باشه. خب زوریا نمیتونه پورا تر نان بیده، گوشت بیده، شوروا بیده یا مثلا گوشت چاول باید یا میوه ها باید. نه نمیتونه. ما امروز میگیم مساجد، در مساجد یک دبی خرما تو رفت داده میتونی. یک دبی خرما تو میدی، یک دبی خرما او میده، یک گلاس شربت تو میدی، یک شربت یک دیگه مبره. میگن یکی از نمازی ها را شما افطار جلدی منین و این ثواب ها را و دیگه ثواب هایی که ما ذکر نکردم واقعا بسیار زیاده در زنا شما میرسین. لذا اگر کسی بخواه که یگونم نه افطاری بیده روزدارا را او میتونه زنی من جای ما در نظر از ما جای گو بهانه نیه، جای گو ای طرف و طرف شدو نیه. هر کدام مزمو در زی کار خیر شریک شده میتونی. این مرحله 3 بود. مرحله 4 که از این قدرم زیادتر مهم است او ایه که برادرانی من از زنی من یا مرحله 4 بود یا مرحله 5. خب به هر حال مرحله دیگه ایه که حکمت افطاری در من روایات چی بیان شده. فلسفه از افطار کدوی روزداران چی در ماه مبارک رمضان. خب در دیگه ماه هم است. دیگه ماه هم گفته که تو غریبا را باید نان بدی، در فقرا را باید نان بدی. در این ماه چرا زیاد تاکید شده؟ ما امیر گفتم که خدا بهانه میخواه، یک کاری میخواه که یک پروگرام در شور و در یک موجی من معاشره ایجاد شونه و در یک مخصوص وقت دیگه بعض از ایونتس، بعض از واقعات و حادثات یک مخصوص از خود وقت داره که اونجی اگر ما اونجی فوکس کنی زین خو و کار بسیار زیاد فواید خوره نشو میده. در ماه مبارک رمضان هم یکی از فلسفه ماه مبارک رمضان هم واقعا که اگر ما که روزه میگیرم یعنی ما احساس اونایی که غریب است اونا رو ما احساس پیدا کنم من ذهن خو و من فکر خو
و منی امزی وجود خو ما احساس کنم مشاهده کنم که واقعا غربا هسته، فقرا هسته. یکی از فلسفه های ماه مبارک رمضان میه. لذا خب منی از اینکه افطاری کراو کنیم و دمنی ماه مبارک رمضان حکمتایشی یک شمیه که زانی من برادرانی من مو نسبت به غربا، نسبت فقرا به فقرا مو و نسبت به دیگه افراد معاشره مو یک احساس پیدا کنیم، نیز مو یک احساس پیدا شونه و او احساس اینیه که وقتی که منی معاشره امی افطاری رواج پیدا شد و اون بسیار زیاد به شدت، یعنی یک روح صورت شدت منی خو پیدا کرد، مومن منی معاشره، منی یک اجتماع، منی یک سوسایتی، منی فیملیز، منی خانواده ها از من روابط زیاد میشه. واقعا بسیار مهمه. شو مهمه از این جمعه میخوایم یک استفاده های کنم در خدمت شما، اینا مختصر که مطالب بیان کردم اونا رو عرض منم در خدمت شما. خب وقتی که ما برار خور کویمونم دمنی خانه خو افطاری برای افطار کدو یا برار خوار خو کویمونه یا اونایی که جدا شده بابی خو کویمونه، پدر خو کویمونه، مادر خو کویمونه یا پدرها فرزندان خو کویمونه یا خاله خو کویمونه، مختلف رشته دارها رو کویمونه، خونی رشته دارها هسته اونها در خانه کویمونه. شما توخین که محبت زیاد میشه، محبت زیاد میشه، الفت زیاد میشه و الفتی که زیاد شد، محبتی که زیاد شد از من برادرانی من، اجتماع طرف کمال موره. میگنی پروردگار علم نمیخواد که فقط فرد به طرف کمال بره، اجتماع هم به طرف کمال مبره. اینجا امیر میخوایم بگم اوامر پروردگار علم، نواهی پروردگار علم هم برای فرد انسان که در کمال میرسندن، انسان اگر اوامر انجام داد و نواهی را ترک کرد، هم اجتماع را مبره، هم اثرات وضعی خو منی اجتماع منی معاشره نشو میده. خب چون شاید وقت نباشه ما اینجی مختصر کنم، امزی نکته روابط اجتماعی افطاری ما میخوایم افراد سیکولر که موقع دین اسلام، تعلیمات اسلام مخصوص به افراد است، مخصوص به فرد است، مخصوص به تک تک افراد هست. اینجی این پروگرام اجتماعی افطاری پروردگار علم در ماه مبارک رمضان خطی بطلان برین از این نظریات میکشه. واقعا ترنیه اینی افطاری یک روابط اجتماعی از یک دیگه خو احوال پرسی و یک برنامه اجتماعی را نشان میده. امیدوارم از من برادرانی من که پروردگار علم دزی ما علاوه ازی که مو کارهای فردی خوره، دعاهای فردی خوره، مناجات خوره و دعاهایی که وارد شده اونها را میخوانی، امی طرف افطاری مو یک پروگرام خاصی ازالی، خب چون 2 روز مانده دیگه 2-3 روز مانده، ازالی باید مو مرتب کنی. اگر مو 3 قسم خوراک گرفتنی استی، اگر مو 10,000 راشن گرفتنی استی، اگر 15,000 برای ماه مبارک رمضان درو راشن میگیری، مو امیر کم زیادتر کنی، 18,000 کنی، اگر 10,000 میگیری 12,000 کنی و 2,000 شیر بیلی برای افطاری افراد های فقرا و در طول ماه مبارک رمضان هم طوری مو برنامه ریزی کنی، یک برنامه پروگرامی بریخ جور کنی که افطاری افطار جلدی کنی دوستان خوره، رفیقای خوره، رشته دارهای خوره، همسایه خوره و یک محبتی ما بین رشته دارها، یک الفتی ما بین محله ها، یک الفتی ما بین پوره یک سوسایتی ایجاد شونه. امیدوارم که پروردگار عالم دازی ماه مبارک مو شما را توفیق بده که دازی سلسله مو یک توجهی خاصی داشته باشی دمزی برنامه افطاری و طرف پروردگار عالم سفر کنیم خودمو ام اجتماعی خود کسا به طرف کمال ببری. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.